Hello everyone and welcome to another session of Bumble Languages. I'm Sahar and today we're gonna talk about where to use the infinitive. So let's get started. در درس قبل ما در مورد gerund صحبت کردیم و گفتیم gerund شکل ing دار فعل هست و همچنین گفتیم که بعضی از فعل ها هستن که بعد از اونها حتما باید gerund بیاد و بعضی از فعل ها هستن که بعد از اونها باید infinitive استفاده کنیم. And what is infinitive? Infinitive means to plus verb. مصدری که to داره، در واقع مصدر فعل هست، to داریم و فعل رو داریم. توی درس این جلسه میخوایم ببینیم که بعد از کدام فعل ها ما باید infinitive بیاریم، یعنی مصدر بیاریم. The first group are verbs of thinking and feeling. اولین گروه فعل هایی هستن که مربوط به فکر یا احساسمون هستن. فعل هایی که در مورد تفکر و فکر کردن و اینها به کار میرن. For example, choose به معنی انتخاب کردن. Decide تصمیم گرفتن. Expect, forget, hate, like, love, learn, hope, prefer, want, remember, etc. پس کل فعل های این گروه و فعل های مشابه دیگه فعل هایی هستن که بعدشون infinitive با to میاریم، یعنی فعلی که to داشته باشه. دو تا مثال براتون زدم. They decided to start a business together. خب فعل decide به معنی انتخاب کردن هست. بعد از فعل decide ما حتما مصدری میاریم که to داشته باشه. They decided to start. یعنی آنها تصمیم گرفتن که یک کاری رو با هم شروع کنن، یک بیزنسی رو با هم شروع کنن. Remember to turn the lights off. یادت باشه که برقا رو خاموش کنی. Remember is one of these verbs and after that we have infinitive. Remember to turn off. The second group are verbs of saying. فعل هایی که در واقع یک قولی رو از ما به نوعی دارن نشون میدن. For example, agree موافق بودن. Promise قول دادن یا قسم خوردن. Refuse رد کردن نگفتن. Threaten تهدید کردن. دو تا مثال هم با دو تا از این فعل ها براتون زدم. We agreed to meet in the park. خب agree یکی از این فعل هاست. The verbs of saying یعنی ما توافق کردیم که در پارک ملاقات کنیم. We agreed to meet. After agree we need infinitive. Or promise to call me every day. یعنی قول بده که هر روز به هم زنگ میزنی. Promise is one of the verbs of saying and after that we have infinitive to call. تخته رو پاک کنم، با گروه بعدی برمیگردم. Verb plus direct object plus infinitive. خب یه سری از فعل ها رو داریم که بعد از اونها حتما باید مفعول بیاد. direct object مفعول مستقیم بیاد و بعدشون مصدر بیاد. ببینیم چه فعل هایی هستن. advise یعنی پیشنهاد دادن. advice میشد توصیه، پیشنهاد اسم بود با سی نوشته میشد. advise فعلش هست. ask هم پرسیدن هست، هم به معنی درخواست کردن هست. encourage تشویق کردن. خب من براتون همه رو معنی نمی کنم، فقط میخونم، دیگه خودتون واردید و میدونید که چجوری بعد از دیکشنری برای پیدا کردن معنی استفاده کنید. encourage, expect, invite, order, intend, persuade, remind, tell, want, warn, would like or would love and would rather. would prefer, sorry, not would rather, would prefer. خب بعد از این فعل ها ما یک مفعول مستقیم میاریم، بعدش infinitive میاریم. با 4 تا از فعل ها براتون مثال زدم. He encouraged his friends to vote for him. خب encourage یعنی تشویق کردن. He encouraged who? His friends. این میشه مفعولمون، مفعول مستقیم که بلافاصله بعد از encourage اومده. یعنی او دوستانش رو تشویق کرد که براش رأی بدن، که به او رأی بدن.
remind me to give Julia a call. Remind who? Remind me. Remind یعنی به یاد آوردن، به خاطر آوردن، به یاد کسی انداختن. Remind me یعنی یادم بنداز. To give Julia a call. بعد از مفعولمون infinitive داریم که به جولیا یک زنگ بزنم. To give somebody a call یعنی تلفن کردم به کسی. I asked her to help me with my English. اینجا ask به معنی درخواست کردنه. یعنی از او خواستم. I asked who? I asked her. از او خواستم که به من در درس انگلیسی کمک کنه. To help me. یعنی تا به من کمک کنه یا که به من کمک کنه. I'd like you to come with me. I'd like who? I'd like you to come with me. یعنی من مایلم که شما با من بیاید و همراه باشید. So, be with me and I'll clean the board and I'll be back in a few seconds. Infinitive of purpose. Purpose یعنی هدف. ما منظور و هدفمون رو همیشه با کلمه because بیان نمی کنیم به این دلیل که خب میتونیم از این to یا از این infinitive هم استفاده کنیم. ببینیم چجوری. To express our purpose. He bought some flowers. خب گل خرید. Why did he buy some flowers? He bought some flowers to give to his wife. گل خرید که بده به همسرش، برای این که بده به همسرشون گلها رو. پس این هدف یا منظورش از خریدن گل بوده. Or he locked the door. Why did he lock the door? چرا در رو بست؟ He locked the door. چرا در رو قفل کرد؟ He locked the door to keep everyone out. برای اینکه همه رو بیرون نگه داره، کسی داخل نشه. پس این هم هدفشه. به این منظور، به این هدف این کارو کرد. Now, in this situation, in this case, we can also use in order to and so as to or so as not to and in order not to. از این 4 تا هم میتونیم استفاده کنیم برای بیان هدف. در حالتی که منفی هست از این 2 تا که not داره استفاده میکنیم. پس in order to یا so as to یعنی برای اینکه این کار بشه. مثال رو ببینید. We started our trip early. خب why did we start our trip early? سفرمون رو زود شروع کردیم. Why? In order to avoid traffic. We started our trip early in order to avoid traffic. یعنی به جای اینکه بگیم to avoid traffic میتونیم in order to هم بگیم. سفرمون رو زود شروع کردیم برای اینکه از ترافیک اجتناب کنیم، بپرهیزیم. یعنی برای اینکه به ترافیک نخوریم. دقیقاً به جای in order to شما میتونید بگید so as to. یعنی میتونید بگید we started our trip early so as to avoid traffic. pس so as to و in order to کاملا یکسانن. و مثال دوم they spoke quietly in order not to wake the children. Or they spoke quietly so as not to wake the children. یعنی اونا با صدای آرام با آرامی صحبت میکردن برای اینکه بچه ها رو بیدار نکنن. Not to wake the children. So as not to or in order not to wake the children. پس اینها هم همون معنی infinitive رو دارن کاملا و برای بیان هدف و منظور به کار میرن. خب در بخش آخر براتون یک سری از فعل‌ها رو میخوام بنویسم که بعدشون هم میتونیم gerund داشته باشیم هم میتونیم infinitive داشته باشیم. بریم ببینیم چی هستن و چه تفاوتی داره. خب این فعل‌هایی که اینجا داریم بعدشون هم میتونیم gerund بیاریم هم infinitive بیاریم. در هر دو حالت میتونید اینا رو ببینید و به کار میرن. اما یه فرقی هست بین وقتی که gerund بعدشون استفاده میشه یا infinitive مصدر استفاده میشه. در حالت کلی when we use a gerund we mean something in general. For example, I like eating apples. خب من سیب خوردن رو دوست دارم. کلا در حالت کلی دوست دارم. But I say I like to eat an apple. من الان دوست دارم یه سیب بخورم. خب پس وقتی که infinitive به کار میبریم یکم معنی خاص‌تر مربوط به همون موقع تقریبا پیدا میکنه. وقتی که gerund به کار میبریم مفهومش کلی هست.
ولی 4 تا فعل داریم اینجا. try, forget, stop and remember that when we use them with a gerund or we use them with an infinitive, the meaning is a lot different. خب با این 4 تا فعل زمانی که gerund یا infinitive به کار میبریم معنیش خیلی فرق میکنه. براتون مثال میزنم تا تو مثال ها ببینید. I've stopped buying the newspaper because I read the news online. خب زمانی که بعد از فعل stop ing یا gerund به کار میبریم یعنی اینکه انجام یک کاری رو کلا متوقف کردیم. I stopped buying the newspaper یعنی من دیگه روزنامه نمیخرم. روزنامه خریدن رو متوقف کردم. دست از روزنامه خریدن برداشتم کلا. چرا؟ Because I read the news online. چون دیگه آنلاین اخبار رو میخونم. پس کلا این کار متوقف شده. He stopped the video to ask the students some questions. خب میگه که اون ویدیو رو استاپ کرد، متوقف کرد برای اینکه از دانش آموزان چند تا سوال بپرسه. اینجا وقتی که بعد از استاپ ما infinitive به کار میبریم یعنی در یک لحظه کاری رو متوقف کنیم تا به انجام یه چیزی برسیم. ویدیو رو متوقف کرد تا بپرسه، تا چند تا سوال بپرسه. خب تخته رو پاک میکنم و مثال های forget و remember try رو هم براتون مینویسم. When we use a gerund after the verb try, it means to test something. وقتی که gerund بعد از فعل try استفاده میکنیم یعنی یه چیزی رو امتحان کردن. مثلا I tried taking an aspirin but it didn't help. یعنی من سعی کردم آسپرین رو امتحان کنم، آسپرین بخورم ولی کمکی نکرد. Maybe he or she had a headache or something and it didn't help, it didn't work. خب پس یعنی امتحان کردین کارو. When we use infinitive after try, it means we put our effort to do something hard. زمانی که infinitive یا مصدر رو بعد از try به کار میبریم یعنی تلاشمون رو داریم میکنیم که یه کاری که سخت هست رو انجام بدیم. For example, I'm trying to learn Japanese but it's really difficult. یعنی من دارم تلاشم رو میکنم که ژاپنی یاد بگیرم to learn Japanese but it's difficult. ولی این خیلی سخت. در مورد فعل‌های remember و forget به یاد داشتن یا فراموش کردن. When we use gerund after these two verbs, it means we are looking back to the past. In the past, something happened. در واقع یه جورایی نگاه به گذشته داریم میکنیم. I remember watching this film before. یعنی من به یاد میارم که این فیلم رو قبلا دیدم. دیدن این فیلم رو در گذشته به یاد میارم. Or I'll never forget meeting you for the first time. من هرگز ملاقات تو رو برای دفعه اول فراموش نخواهم کرد. ملاقات دفعه اول قبلا اتفاق افتاده. So both of them are looking in the past. اما اگر بعد از این دوتا فعل infinitive یا مصدر بیاریم در واقع به آینده داریم نگاه میکنیم. یعنی چی؟ Please remember to buy some milk on the way home. یعنی لطفا یادت باشه که در راه برگشت به خونه شیر بخری. So it's in the future. Or don't forget, here we have E, don't forget to lock the door before you go out. یادت نره، فراموش نکنی که در رو قفل کنی قبل از اینکه بری بیرون. So again, it is in the future. این هم از کاربرد infinitive بعد از یک سری از فعل ها و تفاوتش با gerund. اما هنوز بحث infinitive تموم نشده. 2 جای دیگه هم ما infinitive رو میتونیم استفاده کنیم. در جلسه بعد با من همراه باشید تا ببینید که اون 2 جا کجا هستن. So till next session, take good care of you and goodbye.